سلام عزیزان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز به پارک آب و آتش اومدیم و اینجایی که الان تماشا میکنید قسمت اصلی پارک هستش. این بخش بوستان آب و آتش به آبنما و ستونهای مشعلش معروفه که البته هر دوشون نمای خیلی قشنگی تو شب دارن و اصولا روزا مشعل رو خاموش میکنن. الان که ما توی تیر ماه هستیم و هوا به شدت گرمه، این آبنما سرگرمی خوبی برای بچه هاست. به همین خاطر همیشه اینجا شلوغه. تو این قسمت هم رقص ربات‌ها و بستنی‌های عروسکی رو تماشا می‌کنید که مخصوص جشنواره خوشمزه است و کمی جلوتر قراره با هم ببینیم. اینجا جشنواره بستنی‌ها و آب میوه هاست. یه جشنواره خوشمزه و خنک وسط تابستون که ما رو تا اینجا کشونده. جشنواره تابستان شیرین همه روزه از ساعت 5 عصر تا 1 بامداد تو گذر گردشگری آب و آتش برگزار میشه. برنامه‌های موزیکال شاد و مفرحی دارن مثل رقص ربات‌ها و بستنی‌ها که چند دقیقه قبل دیدید. البته مثل همیشه موزیک اصلی رو نمیشد آپلود کنم. به همین خاطر توصیه میکنم اگه در تهران هستید حتما خودتون یه سری به این جشنواره زیبا بزنید و لذت ببرید.
تاریخ برگزاری جشنواره هم از 15 تیر تا 6 مرداد هستش. ببین بچه‌ها دست رفتن. دوستان عزیز، اگه تا الان عضو کانال نشدید برای حمایت از ما دکمه سابسکرایب رو لمس کنید و اگه از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید. نظرتون رو هم در مورد ویدیو تو قسمت کامنت ها بنویسید. زیاد نداره.